خوش اومدید به نوالیسم مدرن که درش شمنیسم کاستاندا رو به زبان امروزی تجزیه و تحلیل می‌کنیم. بچه‌ها قبل از اینکه درس رو شروع بکنم من یه امتحانی از شما بگیرم ببینم مثلا چی بلدین. حالا چیز خیلی فرمالی نیست، یه سوال مطرح میکنم، شما استنباط خودتون رو بر حسب تجربیاتتون بر من کامنت کنید. خلسه چیه؟ خیلی خب بچه‌ها، بحث جلسه امروز ما در مورد ادامه پروازگران بیگانه هست که جلسه پیش منطبق بر کتاب کرانه فعال بیکرانگی فرمایشات دون خوان رو دنبال کردیم و یک ایده کلی نسبت به قضیه پیدا کردیم که اوضاع از چه قرار. تو این ویدیو من قصد دارم به صورت ساختارمند به مقوله موجودات سایه بپردازم و تو ویدیوهای بعد سعی میکنم یه روش عملی برای مشاهده این پروازگران شکارچی خدمتتون ارائه بکنم. بچه‌ها، پروازگران واقعیت دارن، همونقدر که این جهان واقعیه و به همون اندازه که ما واقعا وجود داریم، نه کمتر نه بیشتر. لازم به ذکره که پروازگران دسته‌ای از موجودات غیر ارگانیک و مأموران بعد چهارمی و حتی مرحله بالاتر بعد پنجم ششمی ماتریکسی هستند که از گوشه‌های مختلف کیهان به سیاره زمین اومدن چون غذاهای خوشمزه اینجا پیدا کردن و عرض به خدمتتون که با ما انسان‌ها همزیستی دارن. دسته‌ای به خصوص متعلق به صورت فلکی شکارچی هن، خیلی وحشی و شکارخوارن که برای یغماگری موجودات ارگانیک چگالی اول تا به خصوص چگالی سوم به زمین کوچ کردن. حالا بیشتر هدف و طعمه‌شون متمرکز بر چگالی سومه، یعنی ما انسان ها. اما حیوانات و درختان و اون لایه ارگانیک کلا همشون آلودگی غیر ارگانیک دارن، اما در قیاس با آگاهی بشری انقدر سازماندهی شده نیستن. حتی مواد معدنی هم همینطور بچه‌ها، مثلا آب، اینها هم آلودگی غیر ارگانیک دارن اما نمیرسن، واقعا به پای آلودگی بشری نمیرسن. این موجودات حامل ذهن انسانی هستند و در ازای بلعیدن انرژی ما ذهن خودشون رو به ما القا میکنن. اوکی؟ و بدین ترتیبه که آگاهی انسانی از عقیده ها و باورها و اندیشه ها و غیره ساخت پیدا میکنه. همه مراکز تولید انرژی در کالبد درخشان ما بچه ها منابع اصلی غذای این شکارچیان غیر ارگانیک بیگانه اند که البته قشر اعظمشون مربوط همین پروازگران میشه، در واقع سربازان اون سیستم سلطنتی انرژی خاری که جلسه پیش خدمتتون عرض کردم و اینها بیشتر روی چاکرای تاج کار میکنن، به طوری که دون خوان هم اشاره میکنه برای انسان عادی بالاترین مرکز انرژیش توسط این یغماگران تقریبا به طور کامل اشغال شده و از دسترس بشر خارج شده. همونطور که میدونید یک عمر انضباط شدید واقعا میطلبه که اون مرکز انرژی بالا رو دوباره کاملا باز پس بگیریم. همینطور یه اشاره هایی هم کردیم که طی قراردادی که توی عصر آتلانتیسی ها بین اجداد انسانی، یعنی نژاد تک عنصری خاک، و این دسته از موجودات، یعنی نژاد تک عنصری آتش شکل گرفت. میدونید دیگه به طور نمادین هم توی جلسات مربوط به آفرینش من اشاره کردم که تایتان ها یا شیستاها توسط آهی ها که در واقع نیاکان اولیه پروازگرانن لمس شدند. اگه ویدیوهای پلیلیست آفرینش و نژادها رو تماشا نکردید حتما ببینید. بیگانه ها برای منفعت خودشون خلاصه اومدن خرد رو به نیاکان اولیه ما آموختن و ما رو در نتیجه ذهنمند کردند که به توسط این ابزار ما قلمرو خودمون رو ساماندهی کنیم، قلمرو آگاهی خودمون رو سازماندهی کنیم. آنگاه قلمرو آگاهی بشری از سایر مواضع پیوندگاه تفکیک شد و بدین ترتیب ابزاری همچون دقت اول که ساحرها بهش میگن جایگاه خرد نقطه تجمع پدید اومد که توسط اون این قلمرو آگاهی رام و منظم شد. این قرارداد هم خیلی سوال میپرسند که آقا این چطوری اتفاق افتاد؟ اصلا چرا چنین چیزی شد؟ دلیلش اینه که توی سیستم آگاهی کیهانی متافیزیسیست‌ها توی یوفولوژی هم اینو بحث میکنن. یک قانونی وجود داره تحت عنوان قانون اراده آزاد. اراده آزاد این اجازه رو به نیاکان ما داد که برای جلوگیری از انقراض نسل خودشون یک چنین توافقی رو با بیگانه ها انجام بدن.
بنابراین این امر اصلا تحققش به واسطه قانون اراده آزاده. و نهایتاً جزیره تونال رو از آگاهی‌های بیگانه به ویژه چگالی چهارم و پنجم تفکیک و مستقل کرد. خب میدونید دیگه کارلوس کاستاندا هم اشاره میکنه در یکی از مصاحبه‌هاش، فکر میکنن اینکه موجودات غیر ارگانیک در جوامع قدیمی و کهن ظاهر میشدن، این قضیه باعث شد که دیگه ظاهر نشن. دیگه گفتیم شما بفرمایید برید تو قلمرو خودتون، ما دیگه نمیخوان شما رو ببینیم، تا حدی که در عصر مدرن اصلا موجودات غیر ارگانیک رو انکار میکنن، به خصوص ذهن‌های علمگرا و منطقی. درسته؟ خرد چیست؟ حالا خرد رو بخوایم بگیم باید بیایم منطق رو تعریف کنیم و منطق هم فعلا من نمیتونم براتون بگم، چون داستان اینه که باید بریم تو منطق ریاضی دیگه. اون باید شما فرایند پروف و استدلال و اینا رو بدونی. بنابراین بچه‌ها نکته خرد، عقل، منطق، اینها همه دلالت دارن به یک مفهوم، یک ابزاری که به ذهن وصله، یعنی در ذهن تعریف میشه و یک پیوستگی خاصی داره، یک فرایندی رو برای نشان دادن پدیده ها ارائه میکنه. حالا تعریف فرمالش بماند. تو مبحث دقت‌های منفی و هوش مصنوعی بهش خواهم پرداخت اگه در تقدیر باشه. اینکه مثلا بیگانه ها به ما یک واحد دادن، گفتن شما بیاید زمین رو اندازه‌گیری بکنید، طول، عرض، ارتفاع رو به ما یاد دادن. به ما گفتن چیزی به نام زمان در نظر بگیرید، چون تو دقت دوم که زمان این معنا رو نداشت. این زمانی که ما الان قرارداد کردیم باهاش کار میکنیم یک زمان تفسیری و خطی دیگه، از خرد ناشی میشه، از خرد متولد میشه، گذشته و آینده رو تعریف میکنه. خلاصه این که همه این مفاهیم به تدریج در آگاهی ما پدید اومدن، فیزیک شکل گرفت، ریاضیات اولیه شکل گرفت و علوم و تخصصهای مختلف. اینا همه از جایگاه منطق یا همون موضع همیشگی نقطه تجمع پدید اومدن، حاصل اون هستن. بچه‌ها، پروازگران در هر لحظه به طور پیوسته و دائمی در حال پرش به پیله درخشان تخم مرغی ما هستند تا روکش تابان انرژتیک مربوط به درخشش آگاهی ما رو بمکند و ببلند. پس پر واضحه که پروازگر یک انرژی خوار غیر ارگانیکه که بدون اجازه شخص انرژیش رو در واقع میدزده، میقاپه. اما پروازگران خاصه علاقه‌ای به ربایش فرد ندارند. اوکی، این مد نظرتون باشه. یعنی مثلا تسخیر و اینا مال طیف‌های دیگه است. بعضی دیگه هستن از موجودات غیر ارگانیک که از طریق تسخیر موضعی و موقتی یک موجود ارگانیک به غارت انرژیش میپردازن و بدین ترتیب پیوندگاه شخص رو یا اون موجود رو به موقعیتی روانه میکنن که اون موجود یک من دیگر رو تجربه میکنه و در ارتعاشی قرار میگیره که انتقال انرژی برای اون موجود غیر ارگانیک سهل و امکان پذیر بشه. دقت میکنید؟ یعنی همونطور که دون ملچور تو کتاب تارنکبوت جهانی توضیح میده، این دسته از موجودات غیر ارگانیک کالبد انرژی انسان رو وادار به ارتعاشی مطلوب برای خودشون میکنن. دقت میکنید؟ تا فرایند ترانزیشن، انتقال انرژی در واقع به سهولت انجام شه. تو جلسه مربوط پیوندگاه خدمتتون عرض کردیم، تو ویدیو قبل هم اشاره کردیم، خیلی از مجرمان یه چنین پدیده‌ای رو تجربه میکنن که طرف ادعا میکنه من نبودم که فلان کار رو، فلان جرم رو مرتکب شدم، من نبودم فلانی رو کتک زدم، یا اصلا چیزی یادم نمیاد که در حین وقوع جرم و جنایت واضح هستش که همونطور که دون ملچور میگه توسط احتمالاً دسته‌ای یا احدی خاص از غارتگران تسخیر یا دستکاری شده آگاهی شخص. این که میگیم باز یادش نمیاد طرف، به واسطه همون حافظه جدیدی که با جابجایی پیوندگاه بهش دست پیدا میکنه. چون گفتیم متنازع و هر موضع نقطه تجمع یک حافظه هست دیگه. مثلا یادش نمیاد، مثلا عصبی میشه، از کوره در میره، نمیفهمه چی داره میکنه. به همین ترتیب مثالهای دیگه هست بچه‌ها. ساحران غیر ارگانیکی هستن که وارد قلمرو سلسله مراتبی و استبدادی صورت فلکی شکارچی میشن و در واقع ادراک نوعی از پروازگر رو یاد میگیرند برای بقا که انرژی بمکند. کارلوس کاستاندا تو کتاب ملاقات با ناوال به آرماندو تورس میگه اینا به مظهری از یغماگری کیهان بدل میشن. و اگر بخوایم به زبان تئوری پیوندگاه بگیم، در واقع نقطه تجمع خودشون رو به موقعیت یک پروازگر جابجا میکنند این ساحران غیر ارگانیک و اشخاص با اراده ضعیف رو رصد میکنند تا سر فرصت تسخیرش کنند.
و تا جایی تخلیه انرژتیکش میکنند که تنها نفسی برای ادامه حیاتش داشته باشه. البته دسته خیلی بی‌رحم‌تری هم باز وجود دارن که تا این نقطه هم مراعات نمیکنن و حتی متفق خودشون رو میکشن. بچه‌ها به جایی که باز دون ملچور یا دون برنو بود گفتش که اون متفق یا شخص تسخیر شده که میمیره پس از مرگ ارگانیسمش دیگه اهمیتی نداره برای اون یغماگر، اون ساحر غیر ارگانیکی که تسخیرش کرده و خیلی راحت بدن رو تغییر میده. این تموم شد، انرژیش میره سراغ یکی دیگه. خیلی راحت بدن رو تغییر میده چنان که گویی لباس عوض میکنه. این دقیقاً عبارتی بود که دون ملچور یا دون برنا استفاده کرده بود. خب بچه‌ها بس رو تا همینجا نگه دارم. ادامه داستان رو توی ویدیوهای بعدی خدمتتون خواهم بود و یادم باشه که در مورد مکستیس ها هم یه نکته خدمتتون بگم. در پناه قدرت باشید. اچه ها.